دوسته برادران، ما اینجا ششتم روی اینجا که استنا یک زمان گراج بود، سرای نمک مسافرخانه پیش است، این تاجی خان کمپلکس است. خب और اینجا که است که دوستا ما ششتم और एक दो दोस्ता के ऐसा गुफ्ता बुद की हसन साहब रा इंटरव्यू की नागा इकना बिसार मालूमात दरा कोना अजरा दिगा इमरोज मा गुफ्तम बिया यार एको कार नहीं है दिगा हड़ताल हमस्ता दिगा पुरशदोम हमदोम द अलमदार रोड हसन साहब रा इंज गिर कदम از इकना पुरसान कदम की इकना दो वक्ता ची दिदा बुद ची रंगा मर्दूम बुद دو وقتا که بود 1 روپیا یعنی منجی پالوی منباره قنداریا یک قصاب بود خبر ندارم پنجابی بود خب کیلوی بوز کیلوی 1 روپیا 4 آنا کیلو میزد خب 1 روپیا 4 آنا خب ورکستا گوشت گاو که بود ثابت چی خوب شی کیلوی 8 آنا بود گوشت گاو و استخوان واله 6 آنا بود خب او زمانه بود ما خود ما که است دمینی قدلیاور جعفر حسین بخش دراز در درزگیری بابی غزنفرم بود که مالا اونا مور جمعه بود جمعه اونا درزی بود قدیسم غلام شام بود غلام شاه او باز در قریش کار میکرد در کس ما رفت میگفت که بایی می درزی بخش از مک جور کالا جور کد باز میشش کنی تر قریش میکرد یا قریش دو قریش باز بکا میکرد جور میکرد او زمان خم کولا مولا من دختک دا استرینه بجلی نبود صحیح از ارگو تمام این قیددارش کموری لام از لامای ایرانی بود از اونا چراغ بود از او بود خب دیگه گایس کجا بود کوله بنگال में मत 2 दफा वो वेंचर आतिश मुकद एक दफा आतिश मुकद फौजिया मिंदख बाद में जम मुकद एक दफा मूर दर्द दमरफ خب वो जमान بود دیگه یعنی صاحب ای دیگه دیاد از ما که من دزی بالا خو نمنده خود دیگه تو پرسان کو که ماستر چیز کنه خدا کمانه بچوں کمات بچاوی ये बच्चा नहीं है यार ये कलान است نه خو یې خود ډایلاګ بازی ہے यान خو خدا یوټیوب کې سره ډایلاګ بازی ہے यार حسن ماما بسیار زنده دل خواستین شما والا چی کار کنم خو حسن صاحب یر بگین که مارسی کدن که نکدن یا رنگ آزره کنه خو زن نمکد بسیاریا ما رسی کدم خو سه بچه دارم سه دختر دارم خو ماشاءالله سه دخترم ده شویه سه بچم زن داره خو دیگه کارمار چیز میکردین شما ما کاربار که است ما یعنی گفتم که ما اول درزگیری کار میکردم باز در بلیشانه خو از که گل سودا میکردم چٹانگ 4 آنا در میزان چوک خو از او بعد که است باز 1 سال 4 سال در درزگیری کار کردم خو دیگه 3 سال 4 سال بعد که درزگیریم خلاص شد باز ما در تندور رفتم خو 12 سال در تندور کار کردم خو باز 35 سال در مارکت کار کردم خو این زندگی خدا کار تیر کردم د کار تیر کردین بله اور آری آرام رام اور حالی اندر آرامم بچه جیب خرچه می خدا نگاه کنه د کجا سه بچا بچه یک شکسته استرالیا او یک ماشاءالله. شکسته یک در ترکیه یک دیگه شکسته اینجا در پولیس خو صحیح دیگه بچا چی رنگ ہے آله ساله است یا فرما بردار است بچا بسیار عزت احترام منن بسیار احترام ممنه خلاصه از جوانی عالی کموری سکون است سکونه عالی سکون خب هیچ چیز از ما کمی نیه اسکول هم خواندین شما ما یک الف نخواندیم الف هم نخواندین چرا بس مزدوری بود بیروزگاری بود بابی ما 4 بچه داشت آجی سخی نام شی بود دیگه نمی حساب بود که ما مزدوری روزانه بود اوتن این مردم ها رو 2 روپیه روزانه ما بود 2 روپیه بس بنده سوزم بنده سیاه بنده دیگه او زمانی قدیم بود دیگه او تر از را و پیسه هم نداشت دیگه از را ترقی کده نیتا و نمیدونیم چی چیزای و دکانای و حساب کتاب صحیح آرسی که مقدنی ایدر کپره کی است و لیدر از ما بود اداجی عمدلی پیچی باب شربت علی چنگیزی اینا لیدر از ما بود آرسی از ما که شد برادر اون منامه ما دیگه پخته میکرد الله خیر نه دیپتی پالر بود نه دیگه بود نه دیگه راحت زندگی سادگی تیر میکرد حال خب بسیار رسواییه حال چی رسواییه در سیا کسانه دیگه اون دیده که برادر چی حالا چی الله گلای چی زدن چی کندن چی حساب
گاکی ازرگو که برادر کتا مشد کس ترنا میدید روخ شده بس گاکی شد نمکه شد که مکن مال برو مرو بدارم بسیاری آزره کونا که زن نموکه چی که بسته؟ زن که نمکه نه زن خو زن مکه چر نمکه بسیاری ها که زن نکد پیسه واسه نداشته لیبر بیروزگار بود دیگه بود خب از ایسی بیروزگاری به پیسگی زن نکده نه؟ نه خب اگه بازی مازی هم کردین شما در وقتای خود نه ما هیچ بازی نکردیم اگه فوتبال متبال که است؟ نه فوتبال که است او زمانه ازرگو بسیار ماشاءالله طاقتور بود فوتبال باز بود خب خوب بچه بود دیگه بود حالی پیر شده بودا شدن خب دیگه چطور بودین در جوانی های خود جنگره بودین یا شریف بودین؟ نه ما جنگره نبودیم ما یک شریف آدم بودیم برادر آدمی جنگره خوب خود خبره که خیر خو نمیگرد خیر نمیگرد از جنگ که است کار پیش نموره خب همیشه انسانی قد انسانگیری را بود درباره بدماشای آزره شما چی میگین؟ نه والا بدماشا رو ما تمام میشناسم کی کیر میشناسین شما؟ خانی ازاره رو میشناسم خب دست بخیرو برار شده خب دیگه بابو منگور میشناسم خب غلام عباس برارش میشناسم خب دیگه برادر که است و مینا گاکی بود این مینا بدماش بود دیگه بدماش نبود خوب آدم بود دیگه مقصد هر کس ناجایز میکرد او نمیشته اور نمیشته دیگه این مینا بود دیگه این مینا بود دیگه بدماشا خو نبود دیگه خب مقصد بود که مزرعه بسیار قوی بود بسیار مضبوط بود قوی بود مضبوط دلیر بود مضبوط بود حالی وزره نمانده حالی نسلایش دیگه گردوار شده نمانده ولا نمانده خب دیگه یک کس مگه که من آزره کسی چند نفر است که تفریقه مندازه فلانا سیستانیه فلانا سعیده فلانا قنداریه شما چی میگین که آزره خود تمام کد یک دیگه خود رشته داری تمام داره حالی تمام رشته داره باید هر کدام یک دیگه خوره نگه که ای تره یا او تره ای بد کار خب عمود کاتی ازره اینا شناختی کارت داره پاسپورت داره در نام ازره میشناسه باید که گبار نگه بد کار دل خرابی مفته دل خرابی و نفاق مفته نه؟ نه از خاطر دکانداری خو که سیاست خو چمکاو منن خود خورا لیدر ازره آلوگنا میگره نه؟ که مگه ما خلاف دیگه باز انسان باشد خوب باشد اونمو بهتره آزره خو اول که است مطلب عالیم کد قنداری هم رشته داری داره کد توری هم کد بنگش هم دختر داده دختر گرفته تمام هم متره نه از ما که است و دختر سید کینگ او که است چیز میه بیری میه صحیح که مالا صحیح میشناسی تو اونو که است سیده و نه بچه ازره صحیح هیچ فرق صحیح هیچ فرق نداره صحیح دوستا حسین صاحب ماما حسن که است اینا چای مایم خاصه برایزمو چای سوس چای سیاه چای مای بخوره که کماری گلونی از خشک نشنه که گلونی ماما حسن خشک نشنه از ما نه از ما خوشتره دیگه چای سیاه مخوری یا سوس سوس مخورم خب ماما حسن شما چینل از کی کرسل منین در یوتیوب که است شما میگین ما در یوتیوب که است تمام مسائل منم خب مگر سرواری بهترین یوتیوبر بهترین منی ازره دیگه از این بالا سر خو بخوره خب بسیار بهترین یوتیوبر خب در تمام یعنی کاظم ولاگز سید کاظم ده هیچ خاطر نیه سید کاظم نه سید کاظم ایوانه ازو خو نوه از سرواری کنه باز اگه سرواری اموتر بابا اموتر بچه مشکل دیگه سرواری پیدا شنه ایوانه سرواری ایوانه خب هر ویدیو ازور سیلین شما هر او در منگولیا رفته در چین رفته در ملک رفته ما سیل من ایران رفته ایران زیاد کسی دا گرفته هر ملک رفته مگر سروری وری باز دیگه ایتر بچه پیدا نمیتونه باز کس کنه بچه هایش مشکل دیت برسه نه او چیز که بابا بود بچه او چیز نموشه نه سروری وری آدم دیگه بسیار یوتیوبر کم پیدا شد
چی اور پڑھا لکھا قدر نیه کم است خب مگر خیلی زبانا رو یاد داره بسیار خوب آدم است بسیار بهترین آدم در استرالیا خدا هستن نگاه نه کنه. بسیار وقت که هستن حالی که است استرالیا گفتم استرالیا مورم طرفای دبی بود بخیالم دیشا و دو روز پیش از دبی که است خدا خبر کدام ملکا موره ملکای اروپ موره چی پیغام میدین تو روی چینل از ما برای سروری سلام صاحب برساند آقای سروری نوکری هستم نوکری پدرت هستم خدا تو رو نگاه کنه سر چای بهترین آمین. آدم هستی آمین دیگه ایتر یوتیوبر منی ازرا بسیار کم پیدا میشه که تو در چین رفته در ملک رفته منگولی رفته ما کسیدای تو سایل کنیم بهترین گواهی تو صحیحه هر چیز تو صحیحه شعر شاعری هم خوب منو شعر شاعری تم صحیحه هر کار تو ایوانه صحیح خدا تو رو نگاه کنه بس همین قدر جور باشین جور باشین آقا دوست رم نگاه کنه آقام بسیار خوب آدم جور باشین. علاقه که مالایه جور باشین دیگه خوب آدم خدا نگاه کنه بله چشی بس جور باشین کمر شمور چیزا نشان میده چمشون پاشه جور باشین ماما حسن خدا شما رو نگاه کنه دوستایی که نبودن حسن صاحب که در فرمایشی چند دوستا که هستم ما امروز هم آدم مقدار اینترویو کردم دیگه اینال کوشش نم که شما رو که هسته یک دو گلی دیگر هم که هسته ما منه چلته موتورسایکل نشو بیدم تاکه کونا یادای شما تازه شونه دیگه کدزما باشین دوستا جور باشین دوستا اینترویو ماما حسن نکردم منال گفتم شما رو از بالی فرش پوینت کسا که بالنا اند از اینجا شروع میشه مطلب علاقه چیزای سنترزای اسکول هم اینجا هستن سنترزای اسکول هم هست اینجا اور بسیار کونا مردم آزره به اینجا میشنه اور اینی هست سنترزای اسکول ini kona ulia और ini हमारी स्टोर जोर शुदा अहमद स्टोर दिगा ini हम kona uli खाने काको और इनाल मा शुमार नशो मिदम दोस्ता गनीतुल्लाह रोड नाजिम शहीद स्ट्रीट और नीम के आस्थाना एक गली नजीम जी कोना यादा इज़मम वाबस्ता अस्ता दोस्ता की खाने आजा बाकुल नज़म अलमीन जिबुत और एनी एक गली एनी तरफ हाजी रहमतुल्लाह रोड की मुशियाली तमाम आजरे कोना कैसा जी मिशनन स्कूल असता एनी हमें करबलाई शहीद मोहम्मद मेहदी स्ट्रीट हाजी हैदर अली शहीद चिज़ास्ताई रोड मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन वो एनी करबलाई शहीद मोहम्मद मेहदी स्ट्रीट है इन जब तमाम बिसारी कोना खाना हस्ता और ई गालबन खाने ममदलो बुत जरा इगना नवरोज़ नाम शुभ जराम गुफ्त और इंजी मोहम्मदी कद मोहम्मद अली कोठली बाजी मुकदम इनिम यादा रेजगीम ताज़ा शुभ दोस्ता इन जिमा रेजगी खु इंजी कोठली बाजी मुकदम सही है ना और इंजी की बुद या दुकान परचून बुद ज़माना
इन्हीं जी परचून दुकान बुत दुकान खादिम बुत गालबन और आली मुगुल कम पेश बोरी की दसर गली के अस्ता कम ब्रेक मुस्लिम की शुमर निशोबिदम की आरकस यादाइशी वाबस्ता अस्ता जो गलिया दही जी मिशिश्तन और इन्हीं हम दोस्ता एक कोना गली आजियाबाद हैदराबाद थाना बुरमुशैरा सीधा मोरिम तरफ ही और ये दोस्ता फ्लाइट लेफ्टिनेंट समद अली शहीद स्ट्रीट इन्हीं अस्ता खुदा ब्याह मुर्जा लेफ्टिनेंट समद अली शहीद रहा फ्लाइट लेफ्टिनेंट बुदन शहीद शुदा बुत द जंग 71 बुत गालबन इन्हीं गलिया और कराची अगर कस मोबाइल दही रंगा अगर बिगड़ा गा मोटरसाइकिल वाला माया स्पेशल छुर मुना लेकिन कोयटा या और इन जी माशाल्लाह इधर मर्दुम नहीं है कि करार कनन और दोसा ये MCB बैंक है दही जी नीम के साथ कलाबा और इनाली द चौकी शोदा बुरमुशुम और वापस तरफ ही ताजे खान कम्प्लेक्स वापस तरफ ताजे खान कम्प्लेक्स मोरूम और ये नीम के असर दफ्तरी वापडाया वापस तरफ ही ताजे खान कम्प्लेक्स राम तरफ ही हाजी जुमाली स्ट्रीट जे बरकत ऑटोज गैराज सर्विस स्टेशन अस्ताई कालीन बाफी अस्सलामुअलैकुम चालावाल खूब हसन सर खैर खैरियत चतोर इमरोज टाइम पास والله بس شو دكاناي وبنده خو بود متر شتي تيم خور पास مني enjoy मुनिन نان enjoy सही बेहतरीन A1 जोर बाशिन सर जोर बाशिन थैंक यू सर मेहरबानी मेहरबानी यानी दोस्ता लमदार रोड हमारे
उम्मीद करता हूँ कि वीडियो खुश मंदा बाशा और